از این خوشمزه تر نمیشه. دمی گوجه با ته‌انداز مرغ زعفرونی. بریم تا درستش کنیم. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. مقداری آب رو جوش بیارید، 2 عدد ران مرغ بدون پوست، 1 دونه پیاز، 1 دونه فلفل دلمه، نمک، فلفل قرمز و ادویه کاری رو اضافه کنید و 40 دقیقه بذارید بجوشه. از آب خارج کنید و از آب مرغ برای دم کردن برنج استفاده کنید. مقداری روغن داخل تابه بریزید و 1 دونه پیاز خرد شده رو تفت بدید. 1 دونه سیب زمینی خرد شده، نمک و زردچوبه. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. 5 عدد گوجه پوست گرفته و خرد شده. با هم تفت بدید. 2.5 پیمانه برنج شسته شده، 2.5 پیمانه آب مرغ بریزید و بذارید تا آب برنج کشیده بشه. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدیم. داخل یه قابلمه دیگه مقداری روغن و عصاره زعفران بریزید و مرغ‌ها رو بهش آغشته کنید و کف قابلمه بذارید. بعد برنج رو بریزید و فشرده کنید. با دم کنی درش رو بذارید و 40 دقیقه زمان بدید تا پخته بشه. داخل یه ظرف برگردونید و در کنار ماست یا ترشی سرو کنید. عطر و طعمش فوق‌العاده است. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.